هنگامی که گله ای اسب را به کنار رودخانه برده بودند تا آنها را بشورند، اسبی سفید از گله جدا شده بود و به سیبستان رفته بود. صاحب اسب تا شب به دنبال اسب گم شده در کنار رودخانه مانده بود و سپس رفته بود. اسب سفید تا سپیده صبح در زیر درختان سیب راه رفته بود. اسب تنها بود. سیب‌های درختان را چیده بودند. سیب‌ها را در سبد‌ها ریخته بودند و به شهر برده بودند. در سیبستان فقط یک سیب سرخ بر شاخه مانده بود. سیب تنها بود. صبح شد. در سیبستان اسب به زیر درختی رسید که سیبی سرخ بر شاخه مانده بود. اسب خیره به سیب بود. اسب با تنه به درخت سیب گفت. سیب از شاخه درخت رها شد و به روی یال اسب افتاد. اسب دیگر تنها نبود. سیب دیگر تنها نبود. اسب از زیر شاخه های درختان سیب گذشت، به ساحل دریا رسید. میخواست به دریا برود. میخواست سیب هم طعم آب را بداند و تن را بشوید. سیب هم دریا را دوست داشت، آب را دوست داشت. همیشه بر شاخه بود. تا امروز دریا را ندیده بود. اسب با سیب به دریا رفت. سیب بر یال اسب بود. هنوز به میان دریا نرسیده بودند که اسب دانست آب عمق دارد و او غرق می شود. سیب روی آب مانده بود. غرق نمی شد، اما نمی خواست از اسب جدا شود. دوباره تنها می شد. سیب می توانست تنها تا انتهای ساحل برود. اسب از دریا بازگشت. سیب بر یال اسب بود. شب بود. چشمان اسب در شب می درخشیدند. شب بود. سیب سرخ بود، اما کسی در شب سیب را نمی دید. باران می بارید. ماه در آسمان بود. باران می بارید. فاخته‌ای در دورها می خواند. اسب از آواز فاخته بیدار شد. نگران سیب بود. سیب هنوز بر یال اسب بود. باران سیب را شسته بود. باران می بارید. اسب می خواست از باران رها شود. اسب به جنگل رسید. می خواست در زیر شاخه های درختان جنگل از باران در امان باشد. اما درختان جنگل چنان به هم تاب خورده بودند که اسب در قدم اول ماند. اسب به درختی رسید. شاخه های درختان به سیب روی یال اسب اصابت کرد. سیب به درون جویبار افتاد. آب جویبار سیب را برد. سیب تنها شد. قصه اسب را داشت. اسب تنها شد. قصه سیب را داشت. جویبار سیب را به گندمزار برد. سیب کنار خرمن گندم در آفتاب در کف جویبار مانده بود. اسب تنها بود. اسب آن طرف درختان مانده بود. صبح شد. آفتاب جنگل را پوشاند. آفتاب گندمزار را پوشاند. پسرک در گندمزار گندمها را درو می کرد. ناگهان کنار خرمنها در کف جویبار سیب را دید. سیب را برداشت. می خواست گاز بزند. اسب ناگهان شیهه کشید. پسرک سیب را رها کرد. سیب روی خرمن گندمها افتاد. پسرک به دنبال صدای اسب رفت. اسب پسرک را دید. آرام شد. پسرک سوار اسب شد. از راهی که جدا از جنگل بود و پسرک آن راه را می دانست به کنار گندمزار آمد. سیب را از روی خرمن برداشت. می خواست سیب را گاز بزند. اسب شیهه کشید. خشمگین شد. پسرک سیب را با گردن بندی به گردن اسب آویخت. اسب آرام شد. زمستان از راه رسید. روی گندمزار را برف پوشاند. یک روز صبح هنگامی که پسرک از خواب بیدار شد،
از پنجره کلبه دید در سفیدی گندمزار که از برف انبوه شده بود سفیدی بزرگی می دوید که کنارش یک سرخی کوچک بود. پسرک اول خیال کرد خواب می بیند. نه، بیدار بود. اسب سفید تند می دوید. دیگر هراس نداشت که سیب سرخ از یالش به زمین رها شود و او تنها شود. سیب سرخ دیگر هراس نداشت که از یال اسب سفید به زمین رها شود و او تنها شود. پسرک دیگر تنها نبود. پنجره کلبه را گشود. اسب را صدا کرد. سیب را صدا کرد. اسب که به کنار پنجره آمد، سیب سرخ بر گردنش آویخته بود. سیب که به کنار پنجره رسید، بر گردن اسب آویخته بود. پسرک پنجره را بست. با آرامش خوابید. برف هنوز می‌بارید. بهار آمد. درختان سیب شکوفه دادند. پسرک کره اسبی را در بهار دید که در زیر درختان سیب در آرزوی ریختن شکوفه‌های سیب بود. صدای پای بنفشه توی کوچه‌های بارون، خنده گل توی باغچه، حرف آخر زمستون. صدای پای بنفشه توی کوچه‌های بارون، خنده گل توی باغچه، حرف آخر زمستون. جشن آخر زمستون، جشن اول بهاره، واسه پر زدم به دریا، دل چشم بیقراره، دل چشم بیقراره. دوباره بین آواز و قناری، سبد سیب و ستاره روی سفره‌های هفت‌سین، پیرهن پروانه گلدار، دامن بنفش چین چین. پای فروردین تازه میرسه فصل شکفتن، فصل از فردا شنیدن، فصل از امید گفتن. وای فروردین تازه میرسه فصل شکفتن، فصل از فردا شنیدن، فصل از امید گفتن.